سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه دهم از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش. هرچی سریعتر قبلش لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و زنگوله بغل سابسکرایب هم همیشه فعال بکنید که هر موقع من ویدیو جدید براتون گذاشتم براتون در واقع نوتیفیکیشن بیاد که بتونید اولین نفر بیاید و ویدیو رو نگاه بکنید. بریم سراغ آموزش. خب بچه‌ها، این جلسه قراره با هم دیگه یاد بگیریم که چجوری میتونیم مدل سازیامون و آبجکت هامون و حالا مدل سازی معماری و هر چیزی که داریم رو از داخل نرم افزار راینو وارد بکنیم به نرم افزار آنریل انجین و بتونیم اونجا در واقع کار رندرینگ و حالا انیمیشن و حالا هر کاری که می‌خوایم رو در واقع اونجا انجام بدیم. همونجوری که بچه‌ها میدونید، خب جلسات پیش ما کامل در مورد اکسپورت از در واقع نرم افزار اسکچاپ، رویت و 3دی مکس صحبت کردیم. حالا این جلسه هم قراره در مورد راینو صحبت بکنیم. همشون شبیه هم دیگه، ولی خب من میخوام که حالا این جلسات رو در واقع ضبط بکنم که مخصوص به اون نرم افزار باشه. برای همین جلسات تیکه تیکه شده و مختص در واقع هر جلسه مختص یک نرم افزاره. همونجوری که خب جلسه پیش گفتیم، میریم داخل سایت دیتا اسمیت که یه دیتا اسمی سرچ بکنید. اینجا براتون پلاگین اکسپورت از راینو و وارد کردن با آنریل انجین رو در واقع برای شما اینجا میاره که راحت میتونید دانلودش بکنید. حتما هم بچه‌ها نگاه کنید، جلسات رو حتما نگاه بکنید. اصلا یه چیزی مثلا از این جلسه این دفعه نپرید به این جلسه، سعی کنید همه نگاه بکنید و چون اینا همه به هم دیگه متصله و بهتون کمک میکنه که خیلی بهتر و راحت‌تر بتونید نرم افزار رو درک بکنید. چون این جلسات اولیه که ما کلا ضبط میکنیم فصل اولمونه که فکر می‌کنم یکی دو جلسه یا فکر کنم همون یه جلسه فکر می‌کنم مونده تمام بشه که جلسه بعده، که از جلسه بعدترش وارد فصل دوم میشیم که دیگه کامل به بحث رندرینگ، نورپردازی اینا میپردازیم و اونجا میتونیم کارمون رو جمع کنیم. خب بچه اینجا وارد میشیم که سایت بیاد بالا. این قسمت بالا که حالا مربوط به نرم افزار رویت، نمیدونم اسکچاپ و حالا 3دی مکس، این قسمت پایین مربوط به راینو که حالا راینو 6 و 7 رو در واقع برای ما اینجا میتونه ساپورت بکنه. معمولا خب همون 7 نصب بکنید بهتره، حالا آپدیتش رو کلا نصب بکنید و اینجا هم که حالا ورژن اون نرم افزار دیگر خب نوشته. میایم این قسمت صبر کنید بچه‌ها، همین آنریل انجین 51 که ویندوز رو نصب بکنید. این مک که چی، ویندوز رو نصب بکنید. این 52 هنوز نسخه آزمایشیشه و نصب نکنید فعلا. حالا دوست دارید نمیدونم، من فعلا نصب نکردم، برای همین 51 که حالا باگ هاش برطرف شده نصب بکنید فکر میکنم بهتر باشه. همین رو میزنید و اینجا دانلودش میکنید که حالا من قبلا اینو دانلودش کردم. میریم اینجا حالا کنید یه اینجوری فایل به شما میده که حالا میزنید و ورژن راینوتون رو دانلود در واقع انتخاب میکنید و تمام میشه. چیز خاص دیگه این نداره. بعد از اینکه نصب کردید بچه‌ها، یه دونه همچین پنجره اینجا میاد وسط در واقع کادر شما و همچین چیزی اینجا شما دارید. حالا اگه این نبوده شما حالا اینجا میتونید اضافه بکنید. اینجا تول بار میتونید بیاید مثلا اینجا دیتا اسمیتون اینجا بزنید، اینجا براتون مثلا اینجوری میاره. بذار من اینو بذارم بالا، نکنید راحت براتون میاره. اینجا نکنید اینجا تول بار، اینجا دیتا اسمیتو برای ما میاره. این نمیدونم، اینم فکر کنم همون باشه. آره فکر کنم اون دیتا اسمی قبلی است، اینم که همینه که حالا هیچ فرقی نمیکنه. اینو ببندم میذارم این بالا، این گوشه بذارم که کامل مشخص باشه. بریم بچه‌ها، کلا تو اکسپورت گرفتن تو جلسه پیشم گفتم یه حالت نیمه اتوماتیک داریم که میشه این، یه حالت اتوماتیک داریم که میشه این، یه حالت دستی داریم که میشه این، که این سه تا الان بهتون توضیح میدم. این قسمت هم برای کانکشنه که میخوام ببینیم کانکشن ما به صورت لایو با آنریل انجین و در واقع ارتباط داره یا نه، که حالا موقع وصل شدن بهتون میگم. این قسمت مسیج هم که هیچ چیز خاصی نداره، اگه اروری چیزی باشه اینجا براتون میاد.
بچه‌ها قبل از اینکه اکسپورت بگیریم من چند تا نکته بگم. سعی کنید که به کارتون یه متریال، یه رنگ یا اصلا متریال سازی انجام بدید. حالا به اون صورت حالا حرفه‌ای نه، حد تکسچر اینو بدید، به نظر من خوبه. حداقل توی آنریل انجین یه تفکیک متریالی دارید. ولی خب توی جدا شدن حجم و اینا مثل لومیون در واقع تأثیری نداره، فقط یه ذره کارتون رو بهتر نشون میده. نکته بعدی این که سعی کنید مثلا دیواراتون بذارید داخل یه لایه بندی بکنید کارتون رو. و اینکه حتما حجماتون و چیزایی که در واقع مدل سازی میکنید سعی کنید ضخامت داشته باشه. حتی مثلا اگه یه پرده شما این پشت پنجره دارید، سعی کنید یه پلن ساده نباشه، سعی کنید یه کوچولی یه ضخامت مثلا 1 میلیمتر داشته باشه. هیچ در واقع مشکلی نداره که همون 1 میلیمتر باشه، فقط میخوایم که معلوم بشه. چون توی آنریل انجین شما اگه یه صفحه خالی بکشید از سمت مثلا این ور معلوم میشه، مثلا داخل اتاق میرید بیرون معلومه، دیگه اتاق معلوم نیستش، در واقع این دیوار دیگه معلوم نمیشه. برای همین سعی کنید ضخامت داشته باشه کاراتون و بتونیم راحت تر مدیریت بکنیم صحنه رو. و سعی کنید که از آبجکت های سبک استفاده کنید. سعی کنید درخت نیارید داخل کارتون، مثلا این درخت کلا حذفش میکنم. میتونیم بیاریم استفاده بکنیم، ولی من از همون آبجکت هایی که حالا من بهتون معرفی میکنم، اینا باحاله، مثلا برف روش نشسته باحاله، میتونید استفاده بکنید، هیچ مشکلی نداره. و حالا یکیشو اینا حالا میذاریم، میخواید هم یه دونه رو بذاریم باشه ببینیم چه جوری میاد. ولی خب ما خودمون از درختای آنریل و آبجکت هایی که در واقع مخصوص آنریل هستن استفاده میکنیم که خیلی بهتر هم هستن. و اینکه سعی کنید دیگه کلا حجمتون در واقع فایلتون فایل سبکی باشه. مثلا الان این توپوگرافی خیلی زیاده واسه کارمون، حالا من اینو وارد میکنم مشکلی نداره، ولی خب سنگین میکنه کارو. همین توپوگرافی خیلی شما راحت میتونید داخل آنریل بسازید و سبک، یعنی هیچ لطمه‌ای با کارتون نمیزنه. ولی خب شما نکنید این هم پلیگون و چیزهای دیگه هستش که خب 100% کارمون رو سنگین میکنه. ولی خب من وارد میکنم حالا ببینیم به چه صورته. و اینکه سعی بکنید که کارتون روی 0 و 0 باشه، یعنی مختصاتش 0 و 0 باشه که دقیقاً وسط آنریل که اینجاست. نکنید نقطه مختصات 0 و 0 که x و y و z همه 0، یعنی کف کارتون میاد اینجا که راحت‌تر بتونید اونو مدیریت بکنید. اینجا واسه دیتا اسمیت من این گزینه اول رو روش کلیک میکنم. میخوام یه لینک ایجاد بکنم بین آنریل و راینو. اینو وقتی که شما بزنید یه حالت چی میگن، یه لود کوچولی میاد و میره و الان ایمپورت شده داخله، یعنی میخواد لینک برقرار بکنه با آنریل. حالا این لینک رو چجوری ما میتونیم بگیریم؟ انگار مثلا از راینو ما یه پیامی فرستادیم، الان میخوایم از آنریل اون رو از راینو در واقع دریافت کنیم. میایم اینجا دیتا اسمیت، اینجا این دیتا اسمیت هم دیگه من هر جلسه دارم میگم توی این پلاگین مثلا میزنید دیتا اگه فعال نبود برای شما اینجا خیلی راحت میتونید بیاید این دیتا اسمیت و اینا رو همه رو هرچی تیک اینجا برای من هسته شما هم اینا رو فعال بکنید. حالا یه دکمه ریستارت هم میاره که دوباره ریستارت میکنید و اوکی میشه کارتون. و میایم اینجا دیتا اسمیت، این دایرکت لینک ایمپورت رو میزنیم. نگاه اینجا برای من میاد میگه فایل راینوه و اسمش اینه و میاریم داخل کارمون. این فایل هم بچه‌ها من داخل تلگرام دانلود کردم، حالا نمیدونم کی مدل سازی کرده ولی خب دستش درد نکنه که من کلا اصلا چون راینو اصلا کار نمیکنم مثلا بلد نیستم خیلی و هر کی هم مدل کرده مثلا خیلی خوب و تمیز مدل کرده بود. و اینجا ارور این در واقع جا رو مشخص میکنیم، میگیم که آقا متریال و تکسچر رو بیاره، خود جیومتری هم بیاره که داخل کار اینا رو ما داشته باشیم. الان حجم ما وارد شد. من بچه‌ها این ویدیو رو استاپ میکنم موقع ایمپورت شدن، چون این دفعه مثلا بعضی بچه‌ها میگن چقدر مثلا کامپیوتر تو چقدر سریعه، ولی خب من استاپ میکنم این پروسه ایمپورت تمام میشه و بعد دوباره رکورد میکنم. برای همین خب این وسط رو من کات میکنم که وقت شما گرفته نشه، وگرنه همه سیستم‌ها در واقع اگر مشخصاتش یکی باشه توی رنجه. نگاه بچه‌ها خیلی راحت برای ما ایمپورت شد. این کفم که هیچی، کف خود آنریل میبریم پایین. نگاه اینا راحت وارد میشه، هیچ مشکلی نیست. میبینید با تکسچر و این برف روش و اینا همه چی برای ما وارد میشه، ولی این برفش هم راحت میشه تکون بدید.
ولی خب شما در واقع وارد نکنید بهتره. از خود واسه آن استفاده کنید خیلی جالب و باحال تر میشه. نکنید همه چی برای ما وارد شده، هر چی داخل راینو بود. نکنید راحت تمام جزئیات، شیشه ها و دیوارها برای ما وارد شده. نکنید دیوارها هم خوب مدل شده بود و در واقع مثلا از این ور نکنید راحت، یعنی ما داریم حجمشو داریم، یعنی حجم ما اینجا ببینید ضخامت داره. این ضخامت خیلی مهمه که روی کار ما خیلی تأثیر میتونه داشته باشه. حالا حجم ما وارد شد، نکنید این توپوگرافی هم میتونیم حذف بکنیم، میتونیم بذاریم باشه. حالا نکته این که ما جلسه بعد اصلا کلا میریم تو بحث نورپردازی اینا. الان با نورپردازی کار نداریم، الان یه نور خیلی بیسیک توی صحنمون هستش. حالا این تو این حالت نیمه اتوماتیک چه قابلیتایی به ما میده در واقع این پلاگین؟ ببینید بچه‌ها، تو حالت نیمه اتوماتیک نکنید الان من این دیوارو خب تکون میدم میذارم اینجا. خب نکنید الان توی آنریل برای من تغییر نکرده، این دیواره هنوز سر جاشه. اگر من بیام این گزینه رو بزنم، این گزینه اول رو بزنم، نکنید شروع میکنه به ایمپورت کردن، یعنی اینکه داره رفرش میکنه کار رو، یعنی تغییرات رو همزمان که من اون کلیک رو زدم روش میاد برای ما تغییرات اعمال میکنه. و شما اگر تغییراتی داشته باشید توی کارتون و هر چیزی داشته باشید، لازم نیست فایل رو پاک بکنید دوباره همه چی وارد بکنید، نه، همه چی قابل ادیته و راحت میتونیم اینو ما در واقع ادیت بکنیم داخل خود نفس مدل سازی. نکنید خیلی راحت برای ما این وارد شد. الانم هر چیزی رو تغییر بدم بچه‌ها برای ما در واقع میاد. الان من این دودکشو در واقع بردم اونور، الان اینم میره اونور. سعی کنید اگر ادیت داشتش کارتون، سعی کنید ادیت ها رو همه رو انجام بدید و بعد اینو بزنید که خیلی راحت‌تر میتونه براتون وارد بشه. البته بچه‌ها نکنید من حالت نیمه اتوماتیک و اتوماتیکو من خودم زیاد استفاده نمی‌کنم، من معمولا از حالت دستی استفاده می‌کنم که اون دستی هم بهتون میگم. نکنید این رفت اینور، رفت اینجا. حالا من اینجا کنترل زد میزنم، اینو برگردن سر جاشون، دوباره اینو من در واقع همه رو برمیگردونم به حالت اول. بریم سراغ حالت اتوماتیک که ببینیم اون اتوماتیک چیه. حالا یه بار من فایل میبندم، دوباره وارد میکنم که اونجا راحت‌تر بتونیم اینو داشته باشیم. خب من اینجا یه آنریل جدید باز کردم، اینو من ببندم که یه ذره صفحه بزرگتر بشه. ببین بچه‌ها، تو حالت اتوماتیک شما موقعی که این گزینه رو میزنید حالت اتوماتیک برای ما وصل میشه، ولی خب اول شما باید این لینک رو بیاید برقرار بکنید به این صورت. الان دیگه ببینید خودش اتوماتیک الان دیگه کامل هر چیزی که بخوایم رو وارد میکنه. همزمان حالت اتوماتیک شما مثلا دیوار تکون بدید، همزمان همون موقع داخل آنریل هم برای شما تکون میخوره. نمیدونم ماشین حرکت بدید اینجا هم حرکت میکنه، یا نکنید الان خیلی راحت برای ما اینجا وارد شد. بریم نزدیکش بشیم، ببینید خیلی راحت اینجا برای ما اومد. نکنید الان اگه من این دیوار رو تکون بدم بیارم اینجا، نکنید اصلا دوباره اینو نمیزنم و نکنید اتوماتیک خودش تغییر کرد و راحت برای ما این اومدش. یعنی یه جور حالت سنگین تره به نظر من و پروژه سنگین واقعا اذیت میکنه شما بخواید از این حرکت استفاده بکنید و شما مثلا یه دفعه یه کوچولو مثلا یه آجوری و یا یه حجمی سقفی تکون میدید، اینجا هم سریع هی باید صبر کنید هی آپدیت بشه. ولی خب شما میتونید یه کاری هم بکنید، اینو شما میزنید استاپ میشه. خب اگه من اینو برگردونم سر جاش اینجا هیچ اتفاقی نمیفته. اینو من مثلا بیارم اینور هیچ اتفاقی نمیفته. الان مثلا اینو بیارم اینجا، ماشین رو مثلا بیارم اینجا، اینا مثلا بیارم اینجا، نکنید چون خاموشه. اگر همزمان روی این بزنم حالت اتوماتیک فعال میشه و حجم رو برای من در واقع رفرش میکنه حجم منو و میار داخل کار. منتظر مونم تا این بیاد. معمولا بچه‌ها من خودم از این دو حالت استفاده نمیکنم، نکنید راحت برای ما اینا رو که ماشین و هر چیزی که میخوایم و برای ما اینجا جابجا کردش. بریم تو حالت دستی که من از این حالت استفاده میکنم که به نظر من
خیلی بهتره و راحت تر خودم میتونم کار بکنم باش. بچه تو حالت دستی شما در واقع میایید فایل استخراج میکنید، یعنی به شما فایل میده. نکنید الان همین حجم رو میخوام ببرم داخل آنریل، اکسپورت رو میزنم، یه لوکیشنی بهش میدم و ببینید اینجا به من در واقع اکسپورت دیتا اسمیت میده و اینجا سیوش میکنم و اینو برای من اکسپورت میگیره، همین مثل اکسپورت های قدیم. نکنید برای من اینجا یه دونه اینجوری فایل آوردش که جیومتری همه داخل اینه و خود فایلم اینجاست. این حرکت خیلی به نظر من بهتره چون فایل به شما میده و شما یکم راحت تر میتونید، یه ذره خیال آدم راحت تره. یه موقع اگه فایلتون پرید، هر اتفاقی افتاد، اون فایل رو دارید دیگه و راحت میتونید باهاش کار بکنید. مثلا فایل راینه تو این دفعه پرید و اصلا کلا کرش کرد و اصلا پاک شد، اصلا شما دیگه اون فایل اکسپورت رو داری و راحت تر میتونید ازش استفاده کنید. حالا اون چجوری میتونیم وارد بکنیم؟ این دفعه دیگه لینک نیست، یعنی شما لینک نمیزنید، میاد فایل ایمپورت رو میزنید و فایل رو ایمپورت میکنید. میام اینجا ناکن اینهاش روش کلیک میکنم، حالا مثلا یه فایل یه جایی هم براش درست میکنم و میگم که آقا وارد بشو. اینجا حالا تفاوتی که هستش اینه که حالا چجوری میتونیم اینو بیایم رفرش بکنیم. حالا شاید یه سری ادیت ها ما بخوایم انجام بدیم داخل کارمون، چجوری بیایم اینو رفرشش بکنیم؟ نکنید دقیقاً همونه ها، با متریال همه چی برام وارد شد و خیلی راحت اینو میتونیم داشته باشیم. حالا داخل راینو به عنوان مثال این دیوار رو من تغییر دادم، نمیدونم اصلا من اینو پاکش کردم، مثلا اینو مثلا آوردم اینجا، مثلا این دیوارا رو مثلا بردم این، مثلا فکر کنید یه سری من ادیتا انجام دادم، یه سری آبجکت ها گذاشتم داخل فضا، نمیدونم مبلمان گذاشتم. حالا چجوری میتونیم اینو دوباره داخل این داشته باشیم؟ نکنید الان هیچی برای من تغییر نکرده، تمام دیوارا و هر چیزی که هستش در واقع سر جای خودشونن و همینجوری موندن. میایم چیکار میکنیم؟ دوباره اکسپورت میگیریم بچه‌ها، دوباره اکسپورت میگیریم روی خود همون فایل قبلیه که اکسپورت گرفتیم و یس رو میزنیم که میگه که آقا میخوای رو فایل قبلیه سیو کنیم، میگم بله، رو فایل قبلیه سیو میکنیم و حالا کنترل اسپیس رو میزنیم، دنبال فایل میگردیم، فایلی که وارد کردیم. مثلا تو این جیومتری اینا که نیستن، خب اینا جیومتری ان، ربطی نداره و دنبال فایل نهایی میگردیم که اینه. بچه‌ها فایل نهایی ما این میشه. حالا این از کجا میفهمیم که فایل نهاییمون به این صورته؟ توی این اوتلاینر اینجا نکنید روی این کلیک بکنیم، اینجا برای ما نکنید ایناش، این فایل نهایی ماست، نکنید این شکلیه. خب یه حالت گویی داره، اینجا همینطور نکنید این حالت چیزشو داره، یه حالت عجیب. حالا اینجا گویی داره، حالا اینجا مکعبه. روی این کلیک راست میکنیم و ری ایمپورت رو میزنیم، میگیم که آقا با همون مشخصا وارد بشه، میگیم بله، با همون مشخصا وارد میکنیم، یعنی دوباره همون رو روی همون وارد میکنیم و مثلا فایل جدید نساختیم، اینو رو یه جور رفرش کردیم، یه جور آپدیتش کردیم، عین همون حالت اتوماتیک یا نیمه اتوماتیک که برای ما اینجا میتونیم در واقع کنار هم دیگه داشته باشیم. ما کنید خیلی راحت برای ما اینجا اومدش و دقیقا همون چیزایی که داخل راینو تغییر کرده بود اینجا برای ما تغییر میکنه دقیقا تو همون لوکیشن و همون جایی که خودمون میخواستیم و خیلی راحت اینجا برای ما اومدش. اوکی، اصلا خودش اصلا این نور پردازی همینجوری داره، اصلا ما هیچ کاری نکردیم ما، که من جلسات بعدتر حتما در مورد متریال و نور و همه اینا صحبت میکنم که همه رو با هم دیگه داشته باشیم. اگر هم چیزی هم بچه تو این جلسات در واقع متوجه نشدی، برگردید دوباره ویدیو رو نگاه بکنید و شما همه چی، هر چیزی که لازم بود و بهتون توضیح دادم که خیلی راحت‌تر بتونید مدیریت بکنید صحنه‌هاتون رو و خیلی راحت‌تر یاد بگیرید چیزایی که اولیه برای آنریل انجینه که راحت‌تر بتونیم جلسات رو پیش ببریم. همین بود بچه‌ها، همین چند تا گزینه خیلی راحت بود که در واقع برای ما این
پلاگین خیلی راحت برای ما درستش کرد و کارمون رو راحت کرد. با فرمت های مختلف هم میشه وارد کرد داخل آریا، ولی خب این بهترین فرمت و بهترین پلاگینیه که خیلی راحت میشه اینو در واقع استفاده کرد و لذتش رو برد. مرسی که تا آخر آموزش شما هم بودید و لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره و مرسی از همتون. تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار.